کشور مراکش خوش آمدی. امشب که لوله لولم از من نپرس کی هستم، کی بلده چشمکی بزنه. خیلی از فیلم‌های معروف یه سری از صحنه‌هاشون اینجا فیلم برداری شده. علی بابا بوده، بعدش کلئوپاترا، گلادیاتور و حتی گیم آف ترونز. رسیدیم به فرودگاه مراکش. بالاخره از پاسپورت چک مراکش رد شدیم. کلی داستان داشتیم، کلی هفخان رستم داشتیم تا رد شیم و بچه‌ها رو هم حسابی تیغ زدن. آره چی کارتون کردن شما رو؟ اومد اول به ویزام گیر داد، گفت سیستماتیک توی سیستم ثبت نشده. بعد منو فرستاد یه قسمت دیگه، رفتم اونجا یه کاغذ گذاشت روش، گفت این نامه پلیس اوکی هست. اومدم پیش همون آفیسره، خیلی هم خوشرو و خوش برخورد بود. میومد میگفت که خیلی خوش بگذره و اینا. بعد مدارک من پیشش بود، یه کاغذ چک نویس به من داد، اشاره میکرد به این کاغذ، میگفت گیفت اشاره میکرد میگفت گیفت کادو بده. آره یه پول یعنی بذارلاش. حالا نمیدونستم، راه برگشتم نداشتم، اومدم یه $100 گذاشتم راه این کاغذ رو بهش دادم. ولی خیلی عجیب غریب بود، یعنی چیزی که برای خودم واقعا عجیب بود این بود که بالای سر من دوربین بود. اون لحظه هم بهش میگفتم، زمانم بهش دادم و میگفت که قلبم داره میزنه. عجب. برای منم میگم یه چیز عجیب غریب بود که بخوام همچین اتفاق بیفته. من به عنوان گیف حالا اون $100 دادم، کاش که چنج داشتم میتونستم یه مبلغ کمتری بهش یه $10 چیزی حداقل $20. تو این کشورها از این کارا میکنن دیگه. تو مصر هم تا دم آخر که ساکامون رو یارو میخواست از دستگاه رد کنه برمیگشت میگفتش که یه پاداش بده. نه پاداش نه، چی میگفت؟ بخشش. اونجوری میکرد بخشش. عجب. آره. چرا اینا خیلی از نظر امنیتی ضعیفن یا اونا هم که دارن نظارت میکنن مشکلی با این موضوع ندارن؟ بالاخره همه ساکامون رو تحویل گرفتیم و هفخان رستم پاسپورت چک رو عبور کردیم و داریم میریم. هر کی یه داستان جالبی الان داره. کلا هر کی یه جوری اذیت کردن، عارفینا رو که حسابی تیغ زدن. خیلی عجیب بود. پلیس ایمیگریشن، پلیس پاسپورت کنترل مراکش. این آقا از طرف تورمون اومد دنبالمون دیگه، هممون رو داره میبره سمت ماشینی که قرار ما رو ببره به سمت مراکش. ما پروازمون به کازابلانکا بود، به خاطر اینکه قاهره به مراکش پرواز مستقیم نداشت، ولی تورمون قرار بود از مراکش شروع بشه. به خاطر همین الان باید این مسیر رو طی کنیم. آخر سفر دوباره برمیگردیم به کازابلانکا، یعنی ولای کازابلانکا رو آخر از همه شما میبینید، با اون که الان اول از همه تو کازابلانکا. بقیه بچه‌ام که مصر رو نبودن، فقط مراکش رو قراره باشن، هم که دیگه یا امروز میرسن یا اوردی رسیدن. آره. اینم دیگه بچه‌هایی که از مصر اومدن. آقا علیرضا، عارف، فرانک خانم، لیلا جون، سارا، فرناز، ساحل، آقای عابدزاده و خانم عابدزاده. خب دیگه همسفرامون از مصر ما همیم. الان 8 روزه داریم با هم دیگه سفر میکنیم و ادامه‌شو داریم میریم توی مراکش. بزن به. خب اینم از مینیبوسمون که اومده دنبالمون و میریم به سمت مراکش. بچه همه آماده ای؟ به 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 ای به. الان داریم آهنگ موراکوی مراکشی گوش میدیم تو راه. به به. بین کازابلانکا و مراکش اومدیم اینجا یه توقفگاه که یه تبندی بکنیم. مسیر طولانیه، 2.5 ساعت راهه و
فقط به خاطر اینکه پرواز مستقیم از قاهره نداشت مجبور شدیم اینجوری بیایم. اومدیم سالن خانوادگی بزرگه همه چی پر همیشه. ممنوع السوم هم هست داده. اینجا نمیتونیم بخوابیم، فقط میتونیم بخوریم. Can I see? This one meat and vegetable. این چقدر خوشگله. اومدیم یه جا سرراه غذای مراکشی بخوریم. نگاه کن از اینجا هم میتونیم بگیریم سفارش بدیم خامشو بگیریم اونجا برامون بپزن. Is this beef or chicken? Chicken. This one is chicken. Not this. This one chicken? This lamb. اوکی حسین یه کاری کن. دو تا از این بگیریم، دو تا از این، دو تا از این. نه بابا دو تا از این. این چای مراکشیمون هم گرفتیم با نعنا دیگه اینجوری خودشون میریزه. آره بالا مکه. خب بفهمی. والا نمیدونم چیشه. شیشلیک داشته. من نفهمیدم. اینم از کباب ما. چند تا کباب گرفتیم با نون داغ. کوچیک بگیرم؟ کوچیک بگیرم. شکرا. صورت حسابمون رو به این شکل آورده، اسممون رو نوشته کنار حسابای هر کی، همه رو به عربی نوشته. نگاه این الان منم نوشته الحسین و این طرف عارف رو ببین چجوری نوشته. اینا هم پولای مراکشی هم همش تقسیم بر 10 کنی میشه دلار. رسیدیم به هتلمون. البته اینجا هتلاشو بهش میگن ریاد. حالا میریم میبینیم. درست جلوش این دکه هست که بتونیم بیایم تنقلات شبمون رو بگیریم، آب و اینجور چیزا. اینجا هتل ریاد الیکس. ریاد الیکس. اینا همه این خونه ها رو بهش میگن ریاد. این خونه هایی که تبدیل به هتل شده رو بهش میگن ریاد. تو مراکش اینا خیلی بابه. سلام چطوری کی اینجاست؟ چطوری؟ خوبی چاکرم. آه والا به برنامه‌مون پیوست. چه سورپرایز خوبی. عالیه. خوبی نمیگی؟ دقیقاً پارسال توی ویتنام ما هم دیگه همسفر بودیم، همین زمان حدوداً، و امسال گفتیم که باید تکرار کنیم و این دفعه توی مراکش. سلام دوستان، خیلی خوشحالم که میبینمتون بازم. اینجا توی 2 تا هتل مختلف تقسیم شدیم به خاطر اینکه این ریاداش خیلی کوچولوئه، هر کدوم چند تا اتاق بیشتر نداره و ما دیگه حالا گروهمون باید تقسیم میشد توی 2 تا ریاد. والا هم که لحظه آخری اضافه شد توی این یکی اتاقه، یه سری از بچه‌های غیر لحظه آخری هم توی همین اتاق. باید هتلشو ببینید. بله ما هم دیگه افتادیم این اتاق. اینجا خونه های قدیمیه که ریپرپس کردن به عنوان هتل و ببین تو اتاقاشون کل اون حس کالچر عربی و آفریقایی رو قشنگ حس می‌کنی. یه بوی گلای خوش شده و اسنشال اویل و اینا هم هستش. اصلا یه حس جالبیه. حالا میریم می‌بینیم. خیلی قشنگه. دمت گرم برای انرژی مثبت. اینا چیه بالا؟ دمپاه. مال اینجا بپوشید؟ دمپاییه؟ مال اتاق خودشه داره. منم 2 تا دارم از نگه دوست داری مال منم میتونی داشته باشی. آقای خیلی استفاده شده اتاق لیلا جونه. یه استخر استخر خالی هم دارین؟ آه نه خالی پره. پره آره. بچه بیاین تو اتاق اینا بخوابیم.
مهمونم میتونن داشته باشن. این اتاق عارف و سارا جای 4 نفره. خوشیسا رو تر داخل ببین. با مزه است. آره شما میتونید بیاید اینجا و بسیار قدیمی اومده. خوبه ریاکشن رو گرفتم. الان کلی اون تو ویدیو پر کردیم. توضیح دادید داستانو چطوره؟ دوست داری؟ خوب آره خیلی خوبه. خیلی فاز باحال داره. کوزیه. خیلی گوگلیه. کالچرال قدیمی. آره. خب حالا ببینیم اتاق خودمون چه شکلیه. اتاق شما چقدر مدرنه. همه اومدن امروز عیدی داریم. اتاق من مثل مسجده. واو نگاه کن. اتاق ما اینه، یعنی ما در رو ببندیم من اینجوری من بگیرم باز کنم. حسین میتونه تا ابد منو اینجا قفل کنه نذاره برم بیرون. خیلی آره بس خرابه. نه به خدا گفتش اگه میخوای اینو ببندی میخوای قفل شه بعد اونو بزنی. آره خلاصه اینم اتاق منو بعد ببینی. چجوریه؟ روز عکسو بهت نشون بدم. حالا تا نشون بدیم و بریم همون به دوستان عزیز نشون بدیم. این واقعا خوشگل و خوبه. این اکچوال وفل اتاق من. به به عالی. دوستانی که بالا رو اگه ندیدید یکی از دوستای خوبمونه که از کالیفرنیا اومده اورنج کانتی و اگه ویدیوهای ویتنام رو دیده باشین اونجا هم با ما همسفر بود. مخصوصا پشت صحنه های یه سری از ویدیوهای ویتنام ویدیوهای میگم ادیتور نذار ببینیم این دفعه کجاها رو بالا میگه ادیتور نذار تا پشت صحنه بعدی این دفعه آب رئیسیت ما رو نگه دار. آره خلاص ببینیم که ادیتور مثل دفعه پیش چه پشت صحنه‌ای برای بالا درست میکنه. بریم برای چای خوری. چایی بعد نیکا از اون بالا از اینجا خانم آبتازه از اون همه از هر یه جایی پیداشون شده. اون سعد خیلی همه دنبال چای بودن. نه یه از دوستای خوبمون که از سوئد اومدن. به به خیلی خوش آمدید. خودتون رو معرفی کنین. من اسمم مانوه از سوئد اومدیم با خواهرم. خیلی خوشحالیم که شما رو اینجا هستم. خوشحالم که کنارتون هستیم با بچه‌های اولین باری که با بچه‌های ایرانی داریم جای میریم. منم از طریق نیکا و حسین جان چون برنامه دیده بودم تبلیغش رو توی فانسترابل دیدم. البته ما مسافرت خیلی میریم ما دو تایی همه جا. به مانا گفتم بیای برنامه ایرانی بریم با بچه‌های ایرانی بریم مراکش قسمت شد. الان اصلا خیلی هم خوشحالم که دوره هم حسابی خوش بگذره 100% چون فالوتون میکنم برای مصر گفتم ببینم هوا چطوره لباس چی پوشیدین دیگه برای همین وقتی خواستیم چمدون می‌بندیم نسبتا ولی خب دیدم سردترم. ما پارسال رفتیم مالزی، سنگاپور، بعد رفتیم آمستردام، بعد رفتیم اسپانیا. به پرپخش می‌گردیم. آره یه چیز انتخاب می‌کنیم. ما بهش سفر. آفرین به شما. من شما برای شما هیچ چیزی می‌پرسم. کجای پیشنهاد می‌کنم؟ موقعیتش نداره بخوایم چند جا رو بریم. حالا اومدیم بیرون یه قدمی بزنیم و تا این یه شبی که تو مراکش هستیم بتونیم زندگی شبانه‌شو ببینیم. فقط این پمپ بنزین بغل هتل رو نگاه کنین چقدر بامزه است. خیلی خوبه. در ضمن منظورم این یه شبی که تو شهر مراکش هستیم وگرنه تو کشور مراکش که یه هفته هستیم. اینجا خیلی جالبه. اینجا هرچی تو مصر پر سگ بود اینجا دیگه پر گربه است. حیف که مغازه ها بسته است و نگاه کن اینجا همه مغازه دور تا دور بوده و بالا هم که دارن کریوکی پخش می‌کنن. اینجا تاکسی صغیر داره.
داور بلال بستنی. چی پیدا کردی؟ اینا خیلی خوشگله. گیلیم. گیوه. گیوه ها گیوه. ببینید این کوزه هایی که میبینید کوزه نیست، در اصل رژ لبه. میذاری لبش تو دورش قرمز میشه. عجیبه واقعا. چقدر اینا همه کیفای چرمه، خیلی همه خوبی داره و مدل مراکشی قشنگ و جذاب. خیلی این کوچه جذابه. آره جالبه این همه کاکتوس تو مراکش رشد میکنه. ضمناً اسم این خیابون باحال هست ریاض زیتون الکدیم. فروت صحرا. چی شد؟ بهت کاکتوس آزمایشی داد؟ خار توش نباشه. نه دیگه خارش گرفته. چه باحاله. آره بفرمایید شما. بفرمایید. نوش جان. چون امروز به قتل رسیدیم. واقعا الان فکر می‌کنم جدی من اینکه کشتم. خون داره میاد. شما بفرمایید. شما بفرمایید. مرحبا بك. همین کاش بیشتر قاچش می‌کرد. اینم بهش بگین قاچ کنه با هم بخوریم. یکی منطقه گلابی میده. من خیلی حسه داره. اینم از قسمت ادویه‌جات. ادویه‌های مراکش هم خیلی معروفن. البته آرگان اویلشون هم خیلی معروفه. این که گفتم رژ لبه، این انگوشو میزنه بعد قشنگ قرمز میکنه. واو عجیبیه. تو جسم کوزه توی جسم کوزه رژ لب داره. همین اینو ساقی اینو برام از مراکش آوردن. حالا نزده. نه باید توف بزنی. نه این با توف کار و بوبونه هر چقدر خوشبوه نمیکنه. حالا رسیدیم به میدون اصلی. عانينا كتير من هذا الفساد عذابنا يزيد من الاستغلال عانينا كتير من هذا الفساد. رسیدیم به اصل قسمت شلوغ بلوغ شهر مراکش به اسم جامع الفنا. چه فضای باحالیه اینجا. في أفريقيا اليوم معاناة أجيال
هذه المحن تعبنا خلاص باقل فروشی داره. هذه الفتن معاناة أجيال من هذه المحن تعبنا خلاص. اینا باقالی نبود، اینا حلزون بود. چه بامزه. هلو بگیریم بخوریم ها. اول راسته این پولای مراکش رو بهتون بگم، اینا هر 10 تاش $1. بعد دیگه ما رفتیم ATM همش پول گرفتیم، الان کلی 100 و 200 و اینا هم داره. حالا من اینجا یه حلزون گرفتم، این کل کاسه شد 10 تا یعنی $1. خواهیم ببینیم چه مزه ایه. Thank you. You're from Persian. Yes. I can hear it. Yeah, nice. You met people from Iran? No, I have my friend from Persian. Okay. That's why. خوشمزه است. بیا امتحان کن. دوست داشتی؟ آره خوب بود. چه قیافش هم میبینی؟ آره قشنگ خود حلزون رو میبینی و خوشمزه است. خوبه؟ بیا امتحان کن. آقا علیرضا هم شهامت رو جمع کردن که آزمایش کنن. چطور بود؟ چیز خیلی عجیب غریبیه یا همون چیزی که انتظار داشتین؟ نه همون که انتظار داشتیم. خوب نبود. ببینید اون حلزونای فرانسوی که میخورن تو فرانسه و اینا اون خیلی خوشمزه تره، باید از اونا امتحان کنید. این حلزونا چیزه الکیه، خوشمزه نیست. نه خوبه. اینجا رو ببین چه غذاخوری باحالیه. سلام علیکم. نبني التنظيم أملنا كبير في ثورة تغيير نعمل وحدة نبني التنظيم أملنا كبير في ثورة تغيير نضالات أجيال في أفريقيا اليوم نضالات أجيال في أفريقيا اليوم نضالات أجيال في أفريقيا اليوم. حالا اینجا اومدیم آب میوه طبیعی بگیریم، امتحان کنیم و بخریم. What is this? Mix fruit. Mix? Pomegranate, kaki, strawberry, mixto. Vamos, Antonio. Hello. مرحبا مرحبا. هكا صاحبي هاك صاحبي الموستاش. Fresh. شکرا. ببینم کلا هم بدادن. آره چقدر آبرانش خوشمزه است. کل این آبرنا رو $1. یک یا دو 20 هر کدومش. نه متنوعش 20 بود. معمولش یا $1 یا $2 برهم. حموم زنونه. دیگه داریم مسیر برگشت به هتل رو طی می‌کنیم، بریم یکم استراحت کنیم. دیشبم که
نخوابیدیم اصلا توی مصر. صبح پا شدیم رفتیم، البته تو هواپیما و اینا خوابیدیم تا برسیم به مراکش، ولی دیگه حالا میریم که دیگه زنده بشیم و برای ادامه ماجرا برای فردا. صبحونه ما توی این هتل یا ریاد سنتی و باصفا. نیکا همون بالا هنوز مشغول عکس و فیلم گرفتن. این هم نون مسمن که یه نون روغنی خیلی خوشمزه است. بفرمایید بچه‌ها. اینم راهنمای ما. Hello, what's your name? Hello, my name is Mehdi. Mehdi. Yeah, I will be with you during the tour. Okay, nice. You're welcome. Thank you. Shukran. This is the first time here? Yes, first time. With a great pleasure. You're welcome. Thank you very much. Marhaba. پیوستن، دریای عزیز و آرمان از کالیفرنیا. 3 تا دوستای دیگه همون که دیدین دیشب معرفی کردیم، والا و مانا و آنا که از سوئد و کالیفرنیا دوباره بودن. حالا گشت شهرمون در مراکش شروع شد. راجع به این شهر مراکش یکم توضیح داد. اینجا قدیمی ترین شهری که به طور پیوسته همینجوری شهر بوده به حساب میاد. یعنی اونقدی قدمت نداره مثلا به نسبت تمدن اینجا، فقط 1000 سال قدمت داره. قبل از اینجا شهرهای دیگه بوده توی این ناحیه یا کشور کنونی مراکش، ولی به عنوان یه شهری که مثلا شهر بزرگی که پایتخت یه امپراتوری باشه و اینا، اینجا قدیمی ترینه. به خاطر همین اصلا اسم کشور مراکش که حالا میگن موراکو تو انگلیسی در اصل از این شهر اومده که تو زبان‌های مختلف هی تبدیل شده تا اینکه رسیده به موراکو. اسم شهر مراکش مونده ولی اسم کشور شده موراکو. حالا تو زبان‌های مختلف چیزای مختلفی میگن. اینجا پایتخت سلسله یا امپراتوری الموراویدا بوده که المرابطون بهش میگن تو عربی و فارسی. اینا یه امپراتوری قدرتمند بوده که اومده کل این ناحیه رو به اضافه قسمت‌های زیادی از اسپانیا رو گرفته، این شهر رو بنا کرده. اسم اولیه کشور مراکش هم از اینجا اومده. به خاطر همین این شهر انقدر معروفه، وگرنه نه بزرگترین شهر مراکشه، نه پرجمعیت ترینه، نه پایتخته. فقط یه شهر خیلی قدیمیه. مثلا اگه بخوایم کشور مراکش رو به عنوان یه کشور کامل حساب کنیم، اینجا اولین پایتختشه یه جورایی. حالا تو این بازاری که دیشب داشتیم قدم می‌زدیم، این دفعه تو روز اومدیم توی این قسمت باستانی مراکش راه بریم و حس و حالش رو تجربه کنیم. از همون میدون جامع الفنا شروع کردیم که دیشب دیدین خیلی باحال و شلوغ پلوغ بود. از همونجا راه افتادیم اومدیم توی این بازار. خیلی خوشگله خیابونه. الان قشنگ مشخص انرژی دارم. 8 ساعت خوابیدم. دیگه توپم. حالا همه‌شو تمام نکن تا شب نگه داری که. آقا این که از رو پای من داشت رد میشد. یارو هم که ببخشید بذار راشم میگم این موتوری برو دیگه. با من اگه نرفته بودم کنار رو پام رفته بود. أهلي
سارا نمیدونه چه شکلی شده هنوز. الان فهمیدی؟ دیشب آینه نداشتن بچه‌ها. آخه توالت من گرفته بود، من زیاد نمی‌رفتم. اوه خیلی علاقمندم میدونم از اینکه رو هم رنگ رنگ گلگلی زش پوشیدم چه شکلی شدم. زش مال خود جهات دیزرت هم أهلي تعزف والقمر عالي، ليلة نغني فيها حالي، des sourires de regardo، ننسى الهموم ونحيا بسلام. حالا تو همین حال و هوای باحال شهر مراکش توضیح کاملتر راجع به تاریخ مراکش و اینکه چجوری به شرایط کنونیش رسید توضیح بدم. اول از همه بگم که اینجا به محلیاش، به بومیاش میگن آمازیغ یا به عبارتی بربر، که البته بربر رو وقتی که رومیا و یونانیا اومدن اینجا روشون گذاشتن معنی لغوی کلمه تمدن نیافته بوده، با این حال دیگه اسمیه که روشون اومده و حتی خودشون تا یه حد زیادی پذیرفتن، هرچند که تو سالهای اخیر دیگه میگن چون که ریشه کلمه به معنی بی تمدن بوده بیایم همون کلمه آمازیغ رو استفاده کنیم. ولی خب اون همون بربری یا باربریان توی انگلیسی و اسپانیایی و اینا به معنی بدون تمدن بوده که اینو گذاشتن روشون، در حالی که اینا تمدن خیلی خفنی هم داشتن، صرفاً با امپراتوری رومی فرق داشته. اولین امپراتوری که اینجا تشکیل میشه 2300 سال پیش بوده، 300 سال قبل مسیح، که توسط همین بومیا یا بربرا آمازیغا تشکیل شده بوده. خط و نوشتار هم مال همون دوران بوده که وارد این کشور یا این ناحیه شده. اسم این پادشاهی موریتانی بوده. جالبه که تشابه اسمی داره با کشور موریتانی امروزی که حالا بیشتر توضیح میدم که چرا با اونکه اینجا اسمش پادشاهی موریتانی بوده الان یه کشور کوچولوتر اون پایین اسمش موریتانیا است و اینجا اسمش مراکشه. اینو بعداً توضیح میدم. ولی اون اولین پادشاهی بزرگ اینجا بوده. بعدش که رومیا میان اینجا رو میگیرن و بعدش هم بیزانسیا بودن، یعنی مدت زیادی رومیا و بیزانسیا بودن تا اینکه اسلام میاد. زمانی که اسلام میاد خب عربا میان اینجا و به کمک خود آمازیغا یا بربرا خیلی فتح‌های زیادی میکنن. همین بربرا یا آمازیغا بودن که به رهبری طارق ابن زیاد رفتن وارد اروپا شدن، کل اسپانیا و پرتغال امروزی رو گرفتن و چند صد سال اسپانیا و پرتغال یا شبه جزیره ایبریا بخش عمده‌اش دست مسلمونا بوده که در واقع به رهبری عرب‌ها ولی با نیروی آمازیغ یا بربر این اتفاق افتاد که حالا در طول قرن‌ها اروپایی‌ها با همین مسلمان‌ها در کشمکش بودن که حالا مثلا پس بگیرن مسیحیت رو برگردونن به اون شبه جزیره. راجع به این داستانا توی ولاگ جبل الطارق بیشتر صحبت کردیم. جبل الطارق همین بالاست. اینجا رو یه ذره بریم بالاتر از آب رد شیم، از تنگه جبل الطارق رد شیم، میرسیم به جبل الطارق که زیر اسپانیا هست ولی دست انگلیسه. حالا تو همین چند صد سالی که هی کشمکش قدرتی بین مسیحی‌ها و مسلمان‌ها توی اسپانیا و پرتغال کنونی وجود داشته، توی قرن 11 یه امپراتوری قوی به اسم المراویدا یا المرابطون به وجود میاد که همین قبل از این توضیحات راجع بهشون صحبت کردم. اونا بودن که مراکش رو تأسیس میکنن و میکنن پایتخت کل سلسله‌شون و البته بخش زیادی از اسپانیا رو هم گرفته بودن. ادامه توضیحات رو بعد از دیدن این مدرسه در خدمتتون هستم. قصر قديم وسط جبال، ريح رقيقة بتنادي تعال، شموع تضيء الظلام الثقيل، وقت السحر في ليل طويل. غبار الزمن على الجدران، ظل المحارب في الممرات زان، أوهام العشاق تحوم في الجو، ورحق الحب من زمان بقوة. في هذه الليلة نغني للأرواح، أسرار القدماء تفضحها الرياح.
این مدرسه خیلی قدیمیه، تو قرن 13 تا 14 تأسیس شده و مربوط میشه به بعد از سلسله موحدین. برای اینکه بهش برسیم یه دور سریع تاریخ رو مرور کنیم تا بهش برسیم. اولین سلسله اسلامی که تأسیس شد اینجا ادریسی‌ها بودن که ادریس یکم اومد اوایل اسلام اینجا رو تأسیس کرد، ولی سلسله‌های قدرتمندتر که خود اون آمازیغ‌ها یا محلیای اینجا تأسیس کردن، اولیش همون المرابطون یا المراویدز بود که گفتیم که شهر مراکش اونا تأسیس کردن و قسمت‌های بزرگی از اسپانیا یا الاندلوسیا به اصطلاح اون زمان رو گرفته بودن. بعد از اونا الموحدین میان که سلسله حتی قدرتمندتری هم بوده و نفوذ بیشتری توی اسپانیا داشته و بخشای عمده‌ای از آفریقای شمالی. دیگه بعد از اینکه الموحدین سقوط میکنن دیگه آروم آروم اسپانیا هم از دست مسلمان‌ها خارج میشه. سلسله بعدیش که میاد همون سلسله‌ای هست که این مدرسه رو تأسیس کرده. اون زمان دیگه پایتخت از مراکش انتقال پیدا میکنه به شهر فس یا فاس و آروم آروم دیگه قدرت از مراکش خارج میشه و دیگه بعد از اون مراکش هیچ وقت پایتخت سلسله هایی که به کشور مراکش مسلطن نبوده. این مدرسه هم خیلی مدرسه قدیمیه، هم یه جورایی جزء آخرین علائم قدرت و پایتخت بودن شهر مراکشه، چون بعدش دیگه پایتخت رفت یه سمت دیگه. في قصر قديم واستقبال ريح رقيقة بتنادي تعال شموع تضيء الظلام والسئيل. عارف جون راجع به اسم شهر مراکش می‌خواست یه توضیح بده برام. آره، یه نکته جالبی که تو ابتدای سفرمون به مراکش پیش اومده بود، ما همه فکر میکردیم که مراکش اسمش از اینجا اومده که مرا بکش. بعد هی رفتیم جلوتر، این مرا بکش نمیدونم این لیدر اومد یه توضیحاتی داد که باور ما رو داشت تغییر میداد که خوشبختانه ما دیگه باز این موضوع رو نپذیرفتیم. و باز چیزی که نپذیرفتیم چی بود؟ مرا به عنوان سرزمین بود، لند بود و کش به معنای خدا بود که فکر میکنم سرزمین خدا که این اشتباه است. اما مرا بکش خودمون صحیح ترین چیزی بود که فکر میکنم خدا رو شکر ما هنوز بر اون باوریم. آره، سرزمین خدا که آره بابا ما با این چیزا آگاه نمیشیم. آره خیلی جالب. مرسی عارف جون، توضیحاتت کامل و دقیق بود. قربون شما، مرسی. لحن العود يعزف في الليل الساكن وأمل عاشق بشكل لا معبان تحت السماء الواسعة نحكي الحكاية الصورة شفافة في ضوء القناديل نعانق الأحلام من عصور ونجوب الدنيا بأبعادها دور نسيج الحياة ينبض بالقصاص والحب في القلوب يلعب ألاعيبه في هذه الليلة نغني للأرواح أسرار الغد ما تفضحها الرياح قلبي يهتف بغاني الرحيل وصفحات التاريخ تتبدل. جنب و جوش رو ببینین اینجا. سلامات سلامات سلام سلامات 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 سلام سلامات مدينة
مدينة بيع سلامات مدينة وين سلامات مدينة رول سلامات مدينة توريد سلامات مدينة ملكال سلامات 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 سلام سلامات این طرف هم داره مام به رنگ‌های مختلف درست میکنه که به عنوان خشک کننده یا مام زیر بغل استفاده میشه. سلامات سلامات سلام سلامات. وای چه بوی عود خوبی میاد اینجا. غزل سلامات یم بیو سلامات مریدی لک سلامات. اینجا دارن آرگان اویل درست میکنن که یکی از معروف ترین محصولات مراکشه. How do you make it? Argan oil, please. It comes from this tree. We call them argan tree or tree of goats. Exist only here in Morocco in all the world. The goats climb in the tree to eat the fruit. There is fruit of argan. It looks like dates. The goats, they eat shell outside. Then we split nut inside. Those nuts, we take it, we crush it with a stone hardly to give us almond inside. There is an almond of argan. Those almonds, we take it, we grow it in these machines to give us paste. After this paste, we mix with hot water for separate the paste by oil. Then I have two kinds. Edible one to eat. We need to take this almond, roast it, then we grow it. Cosmetic one for beauty. We grow it without roasted. When is it roasted, please? Argan fruit. When is it roasted, please? It smells like not like a peanut, like almonds. Very good against smell. Very good against cholesterol, against menopause. Diabetic people should stabilize diabetes. Don't put in hot, don't cook it. We use like a dressing oil. We split in salads. Drink teaspoon is like olive oil. Very rich with vitamins, omega-3, omega-6, interesting for health. Cosmetic one for beauty, doesn't smell because it's no roasted. We used against dry skin, all body after shower. So this one is for drinking? There is for drinking. Cooking or drinking? Cooking, drinking. Don't put in hot. No. ما گروه گمشدگانیم، داریم از این کوچه پس کوچه ها میریم که بریم همون میدون اصلی جامع الفنا بقیه بچه ها رو پیدا کنیم. گروه همیشه گم شده. همیشه گم میشه. يعزف في الليل الساكن. بچه بیایم به فنا نرفتیم پیداش کردیم. به فنا رسیدیم، به جامع الفنا. دوباره برگشتیم به جامع الفنا، قسمت خیلی شلوغ و باحال شهر مراکش. این میمونای بدبخت هم اینجا ازشون بیگاری میکشن. نه دانکی. اینجا کلن از این حیوانای بدبخت بیگاری میکشن برای عکس گرفتن مردم. نگاه طاووس رو میذارن رو شونت برای عکس گرفتن. شاهین و یه مش پرنده دیگه اینجا دارن که بذارن رو شونه مردم. کلن سوء استفاده از حیوانات به قید تصویر. چقدر به لباست میاد، خیلی باحال شده. آره.
دوباره به بچه‌ها ملحق شدیم. نیکا رفته برای خودش لباس مراکشی خریده. $10. مبارک باشه. $1000. بعد منو هم مجبور کرد یه دونه از این کلاها برای خودم بگیرم. این دفعه دیگه $3 بود. این کلاه $3. با بچه‌ها مچ کردیم. شما بذار کلاهتو. آره بذار کلاهمو بذارم. اینا همه با هم مچ شدیم الان. اینجوری هم بابا کنیم. آقا لباس منم میاد سیاسی. چه اوضاعیه اینجا؟ اوه. آدما و موتورا و ماشینا و همه رفتن تو هم. خیلی شیر تو شیر شد اینجا. تو ایران ماشینا این کارو میکنن، اینجا آدم هم اضافه میشه به کل قضیه. آدم و موتور و همه چی. ماشین چیز گاری شطور میگم قاطر اصلا هر اولاق هم قاطی شد. آره شطور نیست توشون. من تعجب کردم شطور نیست. آره خیلی عجیبه. یه موزه هنر صنایع دستی هم اینجا داره که دیگه ما فرصت نداریم بریم. حالا وارد این قصره میشیم که یکی از آثار مهم توی شهر مراکش. بچه دارن پرتقال میچینن. تو قصر رسیدیم بچه تو میگن پرتقاله خوشمه حالا اومدیم قصر بهیه که تو قرن 19 هم ساخته شده و یه شاهکار معماری به حساب میاد. بریم به همین قصر بریم. والا هماهنگ نیستی ها با کلاهای جمع. بچه خسیس بازی و گداهای اینجا مشخص. بچه های خسیس یا گدا اینجا مشخص. من خرزی بگی مال من خونه جام $3 بوده حاضر نشد بده. آقا من این از ترکیه خریدم دیگه. چند تا از این کلاه آدم از آرمانه بگی. I'll send a signal flare if everything goes right. Just sleep and dream while riding on the wave of light. Everything's changed, buried under graves. Out on the runway, waiting for the night to fly away. این مسجد باهیا دلیل اینکه اینقدر معروفه اینه که قشنگ داره معماری سنتی و اشرافی قرن 19 رو نشون میده. اینجا 8 هکتاره و 150 تا اتاق داره. قضیه اسمش هم اینه که اون موقع که شاهشون میمیره جانشینش یه نوزاد بوده و به خاطر همین وزیرشون به اسم با احمد ابن موسی قدرت رو به دست داشته تا زمانی که جانشینش به سن برسه و به خاطر همین اسمو هم همین وزیر انتخاب میکنه و اسم زن چهارمش که میگفتن زن مورد علاقش بوده، زن محبوبش بوده رو میذاره روی این قصر خیلی باشکوه. میریم برای ادامه مسیر. عارف وقت چیه؟ وقت نهار. وقت یه غذای خوشمزه به نام کتلت. کتلت؟ آره حالا کتلت چیه؟ یه غذایی شبیه به شیشلیک. آره اینا به شیشلیک میگن کتلت. آره.
و این آقا داره شربت نیشکر میده. بگیرم. ببینید این هم از لباس سنتیشون چقدر زیبا و شیک و برازنده است. چی دارین معامله میکنی؟ آره خب ببینم چند ارز قرار واسه ما دور کنیم. ما جور میکنم یه جوری جور میشه. سلامتی. سلامتی دوستیمون. به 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 به. ساقی امشب مثل هر شب اختیارم دستته دستته چشم به چشم تو چشم دیگم به دستته اگه نگی مستی بستته اگه نگی مستی بستته امشب که مستم دست و پای غم رو بستم امشب که لوله لولم از من نپرس کی هستم از من نپرس کی هستم کی بلده چشمک بزنه کی بلده خوب قرش بده کی بلده خوب قرش بده قرش بده و برش بده کی بلده خوب قرش بده قرش بده و برش بده پیچ و تاب خوشگلش بده پیچ و تاب خوشگلش بده همش دست به سرت میکنه با چیزه بابا چیزه بابا مرسی بچه‌ها مرسی از شما. این هم غذای تجین ما، غذای محلی مراکشی. به به عالی شد. تحچین بدون برنج. به به به. این هم از چای مراکشی. عالی. مرسی. Thank you, sir. بگو چی شد واقعا چی شد ظلم مثل خلوچلا اون آقای تقلب کرده بود به خاطر توی کلاش یه موتور بود که می‌چرخید. واقعا من امتحان کردم اصلا امکان چرخش وجود نداشت. چرا امکان چرخش من امتحان کردم امکان چرخش وجود داره. این درخت‌ها نگاه چه قیافه. آره اتصالی کرده. چرا خاموش روشن خاموش. این مسجدی که اونجا می‌بینیم مسجد کتوبیاست که یکی از نقاط نمادین مراکشه. به به اتوبوسمون عوض شد. حالا شد. آره بالاخره یه اتوبوس درست حسابی گرفتیم و
به این میگم اتوبوس. مثل تموم بخت منم تو خوابه تو خوابه تو خوابه سنگ صبورم اینجا طاقت غم نداره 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 طاقتی که پیشش گریه کنم نداره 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 حالی واسم نمونده دنیا برام خرابه تو خودم تک و تنها میدونم هر جا که پا میذارم تو رو اونجا میبینم. بقیه چی شدن؟ یادم چشمای تو پر درد و غصه بود قصه مردن تو قد صد تا قصه بود. تو که چشمات خیلی قشنگه رنگ چشمات خیلی عجیبه تو که این همه نگاهت واسه چشمام گرم و نجیبه. میدونستی یا نه میدونستی یا نه میدونستی که نموندی دلمو خیلی سوزوندی منو تا گریه رسوندی. این سری سوم داریم این ویدیو رو میگیریم، 2 بار سوتی دادیم. عارف داره زحمت میکشه ویدیو رو ازم میگیره. اینو بگم که بمونه به یادگاری. کات سوم امیدوارم این دفعه همه چی خوب پیش بره. خواستم یه سری توضیحات تکمیلی راجع به تاریخ مراکش بهتون بدم. تا اونجایی توضیح دادیم که گفتم وقتی که سلسله موحدین اینجا ضعیف شد کم کم قدرت و نفوذ آمازیغا و یا همون بربرا توی شبه جزیره ایبریا که میشه اسپانیا و پرتغال کنونی دیگه آروم آروم کم میشه، تا این حد که حتی اول قرن 15 پرتغال اومد و یه بندری تو شمال مراکش که در واقع میشه قسمت جنوبی جبل الطارق و خیلی نفوذ زیادی داره رو تنگه جبل الطارق که توی ولاگ جبل الطارق حسابی راجبش صحبت کردیم، میاد اونجا رو از چنگ مراکش در میاره یا حالا سلسله مراکشی که اون موقع بوده و الان هنوز که هنوزه اون شهر سیوتا بخشی از اسپانیاست و اون که اگه نقشه رو نگاه کنین دقیقاً چسبیده به مراکش و جزء قاره آفریقاست. و حالا البته اول پرتغال اومد گرفتش، یه مدت کوتاهی پرتغال و اسپانیا با هم دیگه ادغام شدن، افتاد دست اسپانیا و بعد که دوباره جدا شدن دیگه دست اسپانیا موند. این فقط نشون میده که چقدر اینا نفوذ و قدرتشون داشت کم میشد توی این قرن‌ها. خلاصه این مصادف میشه با حالا سالهای بعدش و قرن‌های بعدش که میدونیم استعمار اروپایی‌ها شروع شد. از همون زمانا پرتغال و اسپانیا رفتن آمریکای جنوبی و قسمت زیادی از آمریکای شمالی رو گرفتن، بعدش انگلیس و فرانسه وارد بازی شدن. پرتغال که کلا قلمروش از غرب تا شرق دنیا ادامه داشت، از خاورمیانه گرفته تا آمریکای جنوبی تا شرق آسیا. کلا همون موقع که همه اروپایی‌ها مشغول استعمار بودن همه تلاش داشتن که مراکش رو بیان مستعمره خودشون کنن. خلاصه تو همون سالهایی که اروپایی‌ها همه در حال استعمار بودن همه چشمشون روی این مراکش بود که بیان بگیرنش، ولی از طرفی اینجا به خاطر قدرت تاریخی که داشت میتونست مقاومت بکنه، اجازه نمیداد مستعمرش کنن. از طرف دیگه خود اروپایی‌ها چون با هم دیگه توافق نمی‌کردن، از طرفی اسپانیا میگفت من حق دارم بگردن اینجا، از طرفی فرانسه می‌خواست بیاد اینجا رو بگیره، از طرف دیگه انگلیس به اینجا طمع داشت و این شد که هیچ کدومشون چون با هم کنار نمی‌اومدن کافی قدرت نداشتن که بیان اینجا رو از چنگ سلسله‌های بومی خود مراکش در بیارن. تا اینکه اوایل قرن 20 فرانسه مخ بقیه رو زد، گفتش که بابا بیان با هم دیگه توافق کنیم، من یه سری امتیازهای استعماری دیگه به شما میدم، بزنین این مراکش و الجزایر و تونس و این طرفا رو من بیام بگیرم. البته که اون موقع کشورهای به این اسما وجود نداشت، در واقع این ناحیه رو فرانسه اومد مستعمره خودش کرد. از سال 1912 تا 1956 اینجا مستعمره فرانسه بود تا اینکه دیگه بالاخره استقلالشون رو گرفت
گرفتن، یه پادشاهی برقرار کردن و به خاطر همین هم هست که الان زبان فرانسوی اینجا یه زبان رسمیه و خیلی لغاتشون وارد زبانشون شده و از سال 56 که پادشاهی پارلمانی رو برقرار میکنن دیگه تا الان سیستم همونه. حتی توی داستان انقلاب‌های بهار عرب سال 2012 که مصر و لیبی و تونس و همه اینا انقلاب کردن، مراکش هم وارد اون تظاهرات و اون جو شد ولی انقلاب نشد چون پادشاهشون اومد یه سری اصلاحات عمده برقرار کرد و بعدش هم یه دونه رفراندوم برگزار کرد. گفتش که آیا با این اصلاحات شما راضی هستین یا نه؟ اکثرا گفتن بله و دیگه انقلاب نشد و به همونجا ختم شد. و حالا راجع به این که آیا این اصلاحات واقعا خوب اجرا شد، به نفع مردم شد یا نه، می‌خوایم توی روزهای آینده با راهنمامون صحبت کنیم و باز میایم بیشتر گزارش میدیم و راجع به شرایط زندگی کنونی مراکشی‌ها باهاتون صحبت می‌کنیم. یه نکته آخرم بگم، این که اوایل توضیحات تاریخی من گفتم که اولین پادشاهی که توی این ناحیه برقرار شد اسمش بود پادشاهی موریتانی، ولی الان یه کشور دیگه اصلا اسمش موریتانی است، در جنوب مراکش قرار داره. چجوریه که اسم اون پادشاهی که قسمت عمدش توی مراکش بوده الان روی کشور دیگه است؟ قضیهش اینه که کلاً به خاطر اینکه اون اولین پادشاهی این ناحیه بود، توی ذهن اروپایی‌ها این کلمه موریتانی یه جورایی مترادف شد با محلی‌ها یا بومیای اینجا که همون آمازیغا یا به عبارتی بربرا بودن و موریتانیایی‌ها هم بومیاشون از همون نژاد هستن و به خاطر همین موقعی که اروپایی‌ها داشتن اینجا رو مرزبندی می‌کردن، به خاطر اینکه این کلمه موریتانی به بومیای اونجا هم نسبت داده میشد، دیگه این اسمشون موند و اینجا به خاطر داستانه تاریخی دیگه‌ای که داشت شد مراکش یا موراکو، ولی اون قسمت زیرش موریتانیا که اسم تاریخی دیگه‌ای جداگونه برجسته‌ای نداشت همون موریتانیا رو براش گذاشتن و این شد که با اون که سلسله موریتانی عمده‌اش اصلا ربطی به موریتانیای امروزی نداشت ولی این اسم افتاد روی اون کشور. خلاصه اینم گفتم که ابهامی ایجاد نشه راجع به این اسما که راجع بهش حرف زدیم. امیدوارم این توضیحات براتون مفید بوده باشه. توی ولاگ‌های بعدی باز بیشتر راجع به شرایط زندگی مراکشی‌ها صحبت می‌کنیم. مرسی از همتون. بریم برای ادامه ماجرای مراکش. ضبط نشد مگه نه قرمز باشه؟ نه. آقا بالاخره ضبط شد. 3 بار ضبط کردیم به خدا. I know من وایساده بودم گوش می‌کردم. I don't know. آره. آره 3 بار گفتی من حفظم الان دیگه. آره الان میتونیم یه دور اینو پاک کنیم تا آره یه قشنگ الان همه رو اکس شد. ما هم اینجا وسط راه وایسادیم که استراحتی بکنیم، بقیه مینیبوس‌ها و اتوبوس‌ها هم وایسادن و کلی هم مغازه اینجاست، چایی، قهوه اینا هم میفروشن. چای قشنگ کوهستانیه. الان اومدیم قصر آیت بن هدو که راجبش براتون توضیح میدم. Hello. این آقا مرحبا. You're welcome. What's your name? Idar. Idar. Yeah, Idar and me I live here in this village and today we'll give you some information about the village. محلی خود این روستاییه که داخل این قلعه قدیمی داخل قصر که داریم میریم ببینیم و میخواد یکم بره محلش رو بهمون نشون بده. And your Arabic name is Yahya. Yahya. And in Berber it's Idar. Idar. That means freedom. میگه به معنی آزادی. آره ایشون هم خودش از محلیای اینجاست، اصالتا آمازیغ یا بربره. Yeah, Berber or Amazigh. Because we are Berber in this village. Because in Morocco there is 6 languages and each language has several dialects. But in school we learn 4 languages. French, English, Arabic and Berber. Okay, very nice. Berber? You're welcome. Berber it's like Amazigh. این قصر تو قرون وسطا ساخته شده. نقش کاروانسرا داشته اون موقع. قبیله‌ای که اینو ساختن همون بن هدوه، به خاطر همین اسمش از قصر آیت بن هدو. آیت به معنی متعلق به و بن هدو اسم قبیله است. نقش استراتژیک مهمی داشته توی تاریخشون اون زمان، چون که این کاروانسرا محلی بوده که همه کسایی که می اومدن برای تجارت، چه از اروپا، چه از شرق آفریقای شمالی، چه از خاورمیانه به اروپا، همه اینا بالاخره می اومدن اینجا یا توقفی میکردن و الان هم آدم توش داره زندگی میکنه. حالت روستایی داره و یکی از میراثای یونسکوه. So Idar,
There's no electricity at all in the We don't village? have electricity in the other side. Okay, and for that, the old families, they moved in new village. Oh. Okay, so also I give you some information about the village. Okay. So no one lives here now? Yeah? People live there in the other side? Yeah. There is only 5 families still live there. Oh. شکر سلام علیکم ما که از اینجا الان چیزی نمیبینیم ولی یک کوه جلومونه. این منظره که داریم میبینیم قرار بوده این شکلی باشه. And actually in the past was only that old village in the other side, we don't have this one. So this is new village and another one in the other side, it's old village. Okay, because there is several problem in the other side. For example, we don't have their water and electricity and hospital and school, and also as you can see there is a river in the middle. So all this river it's full in winter time, only when it's raining. And when river full, the old families they lived in the old village cannot cross here. But now we don't have problem in the other side because there is a bridge. You see the bridge? But that bridge it's new. It was built only in 2010, like 14 years ago. And it was built by UNESCO. قراره از این پل رد شیم برسیم به اون طرف شهر، قسمت قدیمیش که فقط 5 تا خانواده توش زندگی میکنه. چون که امکاناتش کمه دیگه، خیلی ها در اومدن ازش. قشنگیه. مدرسه قرآنه و مسجد هم هست. عارف داره داستان جن و پری تعریف میکنه. کلا بچه‌های این شهر رو تبدیل کردن به شهر اجنه. یه همونی بیرون از اون پادگان بود میگفتن که اون همونه رو هیچ کس جرئت نداره بره. چرا خودت قطع هستی؟ خیلی میترسم. Where does it go? جنه. هلو. چه سوغاتی فروشی بوده، خود آقا هم توشه هنوز. میگه بفرمایید. بریم تو. این الان واقعا بازه که ما بریم خرید؟ نه همجوری داره بهمون نشون میده. بخورتمون. نه بابا بیچاره. چه چیزایی داره؟ This is crazy. میفروشه اینا رو واقعا؟ شرم بشو. اون بالا خونه چیف بوده، خونه کت خدا. بغل رودخونه که لذت ببریم. الان واقعا با این همه ایرانی جای یه هندونه اینجا خالیه. مینداختیم تو آب خنک میشد میخوردیم. آره واقعا.
یکی دیگه از دلایل معروفیت این شهر اینه که خیلی از فیلم‌های معروف یه سری از صحنه‌هاشون اینجا فیلم برداری شده. اولیش علی بابا بوده، بعدش کلئوپاترا، گلادیاتور و حتی گیم آف ترونز. یه سری از صحنه‌هاشون توی همین روستایی که الان دیدیم فیلم برداری شده که حالا یه صحنه‌هایشو براتون میذاریم. اعاده حیثیتم ببینم مرگم بیهوده نبوده. پس مرا اینجا تنها میگذاری وسط این ناکجا آباد؟ چقدر شرافتمندانه دستان. یک زن تنها را وسط بیابان رها میکنی و هیچ حس گناهی هم نسبت به این کارت نداری. توی روز فوق‌العاده حالت باستانی و جالبی داره و کاملا پیش زمینه مناسبی بوده برای این فیلم‌ها. حالا رسیدیم به هتلمون در شهر بعدی به نام هتل کنزی از غور. همچین چیزی. شهر ورزازاته هست که فردا قراره ببینیمش. امشب دیگه آخر شب رسیدیم، ساعت 10 الان. این صندلی که اینجا میبینید مشاهده میکنید خیلی معروفه به خاطر اینکه تو فیلم شاکا زولو. اوه این صندلی فیلم شاکا زولوه. میگم چقدر آشناست. یادته چقدر فیلم قشنگی بود واقعا. یادش بخیر. یادش من همه دیدن دیگه. اینم از قسمت استخر. واو خیلی خوشگله. منظرش رو ببینید، منظرش از اونم قشنگتره. بچه هم رفتن داخل که شامو بخورن. اینم از شاممون والای گرسنه. همه چی ما دیر رسیدیم یعنی بکنم دیر رسیدیم ولی خب دیگه. اینم از بوفه امشبمون و من نارنج باغ سلطنتی رو آوردم، میخوام اینجا بفشارم روی غذای اوزازارت. بچه دارن پرتقال میچینن. به به روی سوپت هم میتونی بزنی. نه دیگه به سوپ هم نوش نمیرسه. جان. نصفش تو سالاد، نصفش رو غذا. یکمشو من دستپورت میزنم. اینم از اتاق ما توی این هتل. ببینیم به چه شکله. اینا اینجا هم رستم و سهراب داره. علاءالدینه. برنامه بعدیمون توی مراکش رفتن به صحرای بزرگ آفریقا بود که توی ولاگ بعد بهتون نشون میدیم. با ما توی ولاگای بعدی هم همراه باشید.